سلام، اسم من صادق زارعی کریانیه. من دوره کارشناسی ارشد رو در رشته مدیریت در دانشگاه‌های ایران به پایان رساندم. الان برای ادامه تحصیل در مقطع دکترا در رشته مدیریت در فاکولته اقتصاد و مدیریت در حال تحصیل هستم. بعد از اتمام دوره کارشناسی ارشد من تصمیم گرفتم در دوره دکترا در یکی از دانشگاه‌های خوب دنیا ادامه تحصیل بدم و سپس دانشگاه پلی‌تکنیک سن پترزبورگ رو انتخاب کردم. برای اینکه در این دانشگاه سطح علمی بسیار بالا، استادان خیلی خوب و تعداد زیادی دانشجوی خارجی از سراسر دنیا وجود دارد. استادان دانشگاه بسیار حرفه‌ای و از رده‌های بالای علمی هستند. زمانی که من در ایران بودم سایتی رو برای تبلیغ در تحصیل در روسیه به صورت رایگان و به نام بودجه دیدم که اسم اون سایت راشن ادویکیشن بود. در آنجا ثبت نام کردم، تمام موارد را به صورت رایگان خودم انجام دادم و سپس برای کورس زبان روسی وارد شدم. جا داره از معلمین زبان روسی خودم تشکر کنم که سطح جدیدی از زبان روسی و کمک در فرهنگ روسیه رو به ما نشان دادن. در حال حاضر در کورس اصلی دروسی مثل فلسفه، مدیریت و زبان روسی رو میخونیم و در حال حاضر نوشتن موضوع تحقیق و پایان نامه‌های خودم در کنفرانس‌های مختلف هستم و این از علایق من هست. من الان وقتی نگاه میکنم سیستم آموزش در دانشگاه پلی‌تکنیک رو سطح بسیار بالایی داره و بسیار خوشحال هستم از اینکه این دانشگاه رو انتخاب کردم.